سلام، روزتون بخیر باشه. در ادامه ویدیوهامون در مورد شروع کردن دیت اول، این ویدیو رو اختصاص دادم به خانم‌هایی که میخوان توی دیت اول رابطهشون خوب پیش بره. آقایون هم میتونن این ویدیو رو ببینن، ولی از این باب، از این جهت بهش نگاه بکنن که آیا اون خانومی که باهاش آشنا دارن میشن بهش علاقه‌مند هست یا نه، اصول ارتباطی رو میدونه یا نه، و اگر این رابطه خوب پیش نرفته آیا یه کمکاری از طرف اون دختره بوده یا از طرف من بوده. پس در کل به درد هر دو طرف میخوره، ولی برای خانم‌ها خیلی بیشتر. ببینید، برای شروع کردن رابطه دغدغه خیلی از خانم‌ها اینه که من چطوری میتونم اگه یه آقایی رو دیدم و ازش خوشم اومد اینو به سمت خودم جلب کنم. گاهی وقتا خانم‌ها احساس میکنن که یه آقایی بهشون توجه داره ولی پا پیش نمیذاره، پیش قدم نمیشه و پیشنهاد نمیده. حالا یا اون آقا خجالتیه یا نگران عکس العمل اون خانم هست، یا اصلا مسئله سوء تفاهم اون خانم هست و علاقه‌مندی وجود نداره و ما میخوایم که این شانس ها از دست نره و بدونیم توی این موقعیت ها وقتی که احساس میکنیم یه کسی به همون توجه داره یا اصلا نه، من دختر خوشم میاد از یه پسری، چطور میتونم کاری بکنم که از این شانس ها بیشتر استفاده کنم، این آدم ها رو بیشتر به خودم جلب بکنم و برای یه رابطه خوب و انشالله هدفمند چجوری میتونم مسیر رو باز بکنم. ببینید، بستگی داره که کجا با این آقا آشنا بشید. یه وقت هست شما در محیط یه کافی شاپ یا یه رستوران هستید، یه وقت در یه محیط مهمونی هستید که با این آدم آشنا میشید، یا توی خیابون، توی مغازه. پس مثال هایی که من میزنم شما میتونید به تمام این محیط ها تعمیمش بدین. من سعی میکنم جوری بگم که به درد همه بخوره. ببین، اگر که توی یه مهمونی هستی و یه آقایی برات جذاب به نظر میاد و دوست داری که بهش نزدیکتر بشی، چند تا کار رو باید رعایت بکنی. یکی این که اگه با یه گروهی از دوستات رفتی، همیشه تو اون حلقه بسته نباش. یه جوری رفتار نکن که یعنی با هیچ کس دیگه معاشرت نکنی، بگو بخند نکنی، فقط خودت و اون دو سه تا دوستت با هم دیگه باشید که برید و بیایید و حرف بزنید و با هم برقصید و معاشرت بکنید. چون اگر کسی خارج از این دایره شما باشه، شاید احساس معذب بودن بکنه، احساس کنه که پذیرفته نمیشه و شما یه کلونی هستین که اونو بهش راه نمیدین و ممکنه ضایع بشه، ممکنه پس زده بشه، یا ممکنه با تعجب بهش نگاه بشه که این آدمه چی میگه اینجا تو جمع ما. پس هیچ وقت پا پیش نمیذاره. اگر پس توی یه محیط اینجوری میرید، سعی کنید با گفتگوهای کوتاه، با زبان بدنتون، لبخند زدن، اشاره کردن، شوخی کردن، دعوت به رقص کردن آدم‌های جدید توی اون محل نشون بدید که من آدم گشاده‌ای هستم برای ارتباط برقرار کردن، من آدم اجتماعی هستم و خوشحال میشم که با آدم‌های جدید بگردم و این روحیه رو دارم که شما به من نزدیک بشین و ما با هم آشنا بشیم. اما نکته این مسئله اینه که من اگر دارم به دیگران اجازه میدم، فضا رو آماده میکنم که به من نزدیک بشن یا من بهشون نزدیک میشم، وارد گفتگوهای عمیق باشون نمیشم. یعنی اگه با خانم‌های آقایون دیگه دارین تو اون مهمونی گپ میزنید، شوخی میکنید، دعوت به رقص میکنید، هیچ وقت یه مدت طولانی 10 دقیقه‌ای نمیشینم با اون آدم صحبت کنم، چون اون آقا ممکن این احساس رو بکنه که خیلی خوب، این آقا برنده شده که داره باهاش صحبت میکنه و دیگه جا برای من نیست، یا احساس کنه که این آدمه چقدر زود مثلا با همه صمیمی میشه، چقدر زود به همه راه میده، پس این کیس مورد نظر من نیست. این آشنایی ها و صحبت ها و شوخی ها باید مؤدبانه باشه، باید خیلی سطحی باشه و با همه به یه نسبت باشه، جوری که اون آقا احساس نکنه که یه آدمی برای شما خاص بوده که شما رفتین سمتش و دیگه اون توجه شما رو جلب کرده. اگه الان این آقا بیاد جلو، نفر دوم حساب میشه. یه چیز حسشون اینجوری خواهد بود که انگار یه چیز دست خورده رو داری بهش میدی، یا یه چیز بی ارزش که مردهای دیگه هم میتونن فتش کنن. مردا دوست دارن احساس کنن که اگر چیزی رو به دست آوردن، خاص بودن و تلاششون خاص بوده و منحصر به فرد بودن که اون چیز یا اون کس رو به دست آوردن. پس اگه شما خیلی در دسترس باشید، ممکنه جذابیتتون رو برای مردها از دست بدید. کار دیگه که میتونید بکنید اینه که به اون آدم فرصت گفتگو کردن بدید. هیچ اشکالی نداره اگه شما شروع کننده یه صحبت باشید. مثلا اگه تو کافی شاپ نشستی با یه آدمی
میخوای آشنا بشی که میز بغلت نشسته، ممکنه ازش خواهش کنی که ببخشید یه لحظه میشه که مواظب وسایل من باشید، من برم دستشویی و بیام. یا ممکنه ازش بپرسی که ببخشید این چیزی که سفارش دادین اسمش چه، خیلی خوشمزه به نظر میاد. شما یا اون اسمشو میگه و میگه مثلا شما خیلی وقت اینجا میاید، شما با منو آشنا هستید. این باز کردن در برای مکالمه به صورتی که من حالت حمله کننده نداشته باشم، پررویی نباشه، جسارت نکنم، ولی مؤدبانه اجازه بدم که صدای منو بشنوه و اجازه بدم با من حرف بزنه بدون ترس از ریجکت شدن و رد شدن. یا ممکنه که سوالای دیگه ای ازش بکنم، ممکنه بگم که ببخشید خیلی چهرهتون آشنا به نظرم میاد، شما مثلا فلانجا نبودید، نمیدونم کجا دیدمتون ولی خیلی حس مثبتی دارم، انگار یه جای خوب همدیگر رو دیدیم، یه جایی مثلا یه جشنی همدیگر رو دیدیم. شما مثلا فلانجایی هستید، مثلا از اون شهر یا اون کشوری که میخواین یا حرف بزنید، یا از اون محله یا از اون دانشگاه، و اجازه بدین که اون آدمه سر صحبت رو باز بکنه. یادتون باشه که نگاه کردن مکرر به یه آدمی به معنی لاس زدن نیست، نه برای شما نه به نظر اون آدم اینجوری میاد، مگر اینکه شما با حالت صورت و اداهای خاصی اینو همراهش بکنید که یه حالت دعوت به روابط جنسی داشته باشه و ذهنیت اون رو ببره به سمت اینکه شما دارید یه جوری دعوتش میکنید به اینکه به سمت شما بیاد برای مسائل جنسی. پس نگاه کردن و حتی در حد 100 ثانیه‌ای طولانی تر نگاه کردن و 2 باره و 3 باره به اون آدم نگاه کردن، یا با لبخند نگاه کردن، نه یه لبخند شهوانی، لبخند مهربانانه، یک لبخند زنانه، یک لبخند با احساس شعف و آرامش، خیلی کمک میکنه که اون آدم هم متقابلا این احساس آرامش و این راحتی رو از شما بگیره و بفهمه که این دختر گشاده هست، اگر من برم سمتش منو پس نمیزنه. بعضی از خانم‌ها خصوصا تو ایران ما عادت کردیم که تا چشمون به یکی میفته چشمون رو برگردونیم که بگیم من آدم نجیبی هستم، یا فکر نکنی من دارم بهت نخ میدم، یا مثلا فکر نکنه من دارم باش لاس میزنم، یا اگه این کار بکنم به نظر آدم ارزشمندتری میام. نه، تو داری شانس‌های زیادی رو از دست میدی، چون هیچ وقت خودتو نمیتونی جای اون مرد بذاری که اون مرد چقدر، خیلی از مردها که حالا بر اساس نجابتشون، حجب و حیاشون، یا مثلا اینکه خیلی حساسن به اینکه اعتماد به نفسشون از بین نره، کسی توهینی بهشون نکنه، واقعا ممکن از یه دختر خیلی خوششون بیاد و تو موقعیت قرار بگیرن ولی حتی پیشنهاد جدی نرن بهش بدن و اصلا این موقعیت تموم بشه و 2 نفر شانس آشناییشون رو با همدیگه از دست بدن. پس اینکه من کمکش بکنم، سر نخو بدم دستش که اگه علاقه من هستی حالا میتونی بیای سمت من، به این شکل چیز بدی نیست، خیلی هم خوبه و خیلی هم پسندیده است. اگر مردی قراره بابت این چیزها بعداً شما رو شماتت بکنه، اون مرد شما این کارها رو هم نکنید شما رو شماتت میکنه، یعنی این مرد اصلا اخلاقش و نگاهش به زن و زنانگی و ارتباط آلوده هست و بیمار هست و هیچ وقت رفتار درست رو به خاطر قضاوت اشتباه یه سری آدم‌های بیمار تغییر ندید، خودتون رو تغییر ندید، شما اونجوری رفتار کنید که درسته. و ما واقعا برای یه رابطه موفق خصوصا تو عصر حاضر نیاز داریم که از تمام شانسامون استفاده بکنیم و بهترین خودمون باشیم، بهترین خودمون رو نشون بدیم. پس اگر این چیزایی که من بهتون میگم رو فالو بکنید، مطمئناً خیلی از روابطی که از دست دادید رو از این به بعد دیگه از دست نمیدین. اگر خواستی از یه آقایی تعریف بکنی، من بهت یه پیشنهادی میکنم. اولا جلسات اول به هیچ عنوان تعریف نکن، خصوصاً از چیزی تعریف نکن که برای به دست آوردنش هیچ تلاش یا هنر خاصی به خرج نداده. اینکه چشای قشنگی داری، قد بلندی داری، پوست فلانی داری، باعث نمیشه که رابطه شما محکم تر بشه یا آدم مهربون تر یا اجتماعی تری به نظر بیای یا آدم حامی تری به نظر بیای. نه، مردها دوست دارن از چیزهایی تعریف کنی که براش زحمت کشتن، مثلا مثل اینکه مثلا مدرک فلان داری، چقدر عالی،
پس زمان زیادی از عمر تو براش گذروندی. امیدوارم که راضی باشی، نتیجهش نتیجه مطلوبی برات بوده باشه. من زیاد نمیپرسم که درآمدت چقدره، کارت چیه، مثلا بهت وامم میدن یا نه فلان. وارد این مسائل نمیشم، ولی میگم که شغلت اینه، راضی هستی، شغلتو دوست داری، احساس خوبی بهت میده، نیازهاتو برطرف میکنه، آینده خودتو توی همین شغل میبینی. ببینین این که به کارکرد یه آدمی، به فلسفه یه آدمی بپردازید خیلی بهتره تا بخواین تو اون جلسات اول وارد دیتیلز زندگی آدم‌ها بشین، خصوصا مسائلی که براشون مهمه یا مسائلی که حساسه. خیلی آقایون دوست ندارن خیلی در مورد مسائل مالی باشون صحبت کنین، چون احساس میکنن که خودشون پشت مسائل مالی هاید شدن، فید شدن، پنهان شدن. همونطور که اگه یه آقا خیلی در مورد اندام شما حرف بزنه شما خوشتون نمیاد و دوست دارید که بره دنبال شناختن بیشتر شما. اگر یه خانومی خیلی در مورد دوست پسر قدیمش یا حتی آقایون در مورد دوست دختر قدیمشون تو همون جلسات اول صحبت کنن، طرف میپرسه که مثلا قبلا مثلا آخرین دوست پسرت کی بوده یا چند تا دوست دختر داشتی. شما در جلسه اول نباید اینقدر بازش بکنید، تمام ماجراها رو تعریف بکنید. زیاد نبوده، خیلی معدود، خیلی انگشت شمار، یا خب آشنایی های بوده که به اون حد نرسیده که من بخوام اسمشو بذارم دوست پسر یا دوست دختر. رابطه هایی بوده که براش تلاش کردم ولی خب موفق نشده. شاید بتونم مثلا یکیشو بگم که یه رابطه 2 ساله بوده. اسمش چی بوده، سنش چی بوده، خیانت کرده یا نکرده، رابطه جنسیتون در چه حد بوده، اینا رو نپرسید، نگید. و اگر هم طرف مقابلتون میپرسه یه لبخند بزنید، بگید که بذار در آینده در موردش بیشتر صحبت میکنیم، بذار زمانش که برسه کامل برات توضیح میدم. اینکه شما حد و مرز داشته باشید، اینکه همیشه اون هوشمندی رو داشته باشید، گوش به زنگی رو داشته باشید که وارد مسائل خیلی خصوصی من نشد. تو هنوز به اون مرتبه نرسیدی، یعنی هنوز جایی واسه فتح کردن برای تو وجود داره که تو فتحش نکردی. هنوز کتاب‌های بسته، جعبه‌های بسته هست برای اینکه این آدمه اون پشن و اون شعف رو برای کشف کردن بیشتر شما داشته باشه، برای اینکه بفهمه که تو خیلی در احساساتت غرق نشدی، گم نشدی و آدمی نیستی که نتونی هیجاناتت رو کنترل کنی. اینا همه پالسای مثبتی برای اون مرد یا برای اون زن میفرسته که من با یه آدم عاقل و بالغ طرف هستم که میدونه چی و باید کجا بگه و کجا نگه. خیلی در مورد گذشته‌تون و حالا به شوخی میگن شب ادراریتون و ارتباطتون با پدرتون و طلاقتون با مادرتون و اون مشکل جسمی که دارید یا بیماری که دارید اصلا لازم نیست توی حتی 1 ماه اول 2 ماه اول با اون آدم صحبت کنید. و اگر هم در آینده گله‌ای کرد که چرا این رو به من نگفتی، بگو هنوز رابطه ما قوامی پیدا نکرده بود، هنوز مشخص نبود که آینده‌ای داره یا نه، ما هنوز به صورت جدی توی زندگی هم نبودیم و من بعد زمانی این رو بهت میگفتم که مطمئن میشدم تو درک این ماجرا رو داری یا اصلا اشتیاقی به شنیدنش داری، یا زمانیه که اگر رابطه ما تموم بشه من از گفتن این حرف پشیمون نیستم. این جملاتی که میگم اون میتونید برای خودتون بنویسید، یادداشت کنید و بعداً ازش استفاده کنید، چون خیلی به کارتون میاد. هیچ اشکال نداره که اگر عیناً جملات منو به کار ببرید. مسئله بعدی اینه که اگر با یه آقایی دارید میرید یه کافی شاپی، یه رستورانی، یه جایی دارین با هم دیگه دیت میکنید و همدیگر میبینید، خیلی خیلی خوبه و خیلی بهتون کمک میکنه، خیلی لول شما رو میبره بالا و جذابیت و زنانگی شما رو برای اون آدم زیاد میکنه. اگر که ازش کمک‌های کوچیک بخواید، خانوما یاد بگیرید لطفاً، اگر اینجوری نیستید با خودتون بجنگید و خودتون رو تغییر بدید. این که من خیلی ماسکولین و مردانه و بی‌نیاز و از همه نظر مستقل و قوی و اینا به نظر بیام برای مرد جذاب نیست، چون مرد میگه خب من قراره چی به زندگی این زن اضافه کنم، یا میگه اصلا این یه جورایی از من مردتره، این من هیچ وقت به چشم این آدم نمیام. نذارین یه چیزی شروع نشده اون آدم از خودش ناامید بشه. مردها دوست دارن پرووایدر باشن، دوست دارن تامین کننده باشن، دوست دارن سرویس بدن، اما تا اونجایی که 1 در توانشونه، 2 در تناسب با عمق رابطه‌شونه، 3 اجباری درش وجود نداره.
ولی اگه از همون اول شروع نکنید بعداً سختتونه. بعد از یه ماه و 3 ماه و 4 ماه یهو بهش بگی من فلان چیزو میخوام، اصلا زبونت نمیگرده و اینو من خیلی دیدم تو خانم‌ها که مشکل دارن. پس در دیت اول میتونید ازش یه خواهش بکنید. ممکنه در ماشین رو برای من باز کنی؟ نشون بده که دستت خیلی پره یا دستت توی کیفت گیر کرده یا هر چیزی. خب میتونی ازش خواهش کنی وقتی داری میری سمت رستوران، میتونین این کتو برای من نگه دارید؟ ممکنه در رو برای من باز کنید؟ مرسی، خیلی ممنون. میتونین یه پشتی برای من از اونجا بیارید؟ یه مقدار راحت نیستم، میشه جامونو عوض کنیم؟ میشه یه دستمال ازشون بخواید برای من بیارن؟ خودت هم میتونی دستمالو بخوای، خودت هم میتونی دستتو دراز کنی اون پشتی رو بذاری رو صندلی خودت. یا یه دونه کت سنگینی نداره، ولی وقتی یه کتتو میگیره و تو بازوشو لمس میکنی، همراهیش میکنی، به اون یه احساس مردانگی میدی، بهش احساس مورد نیاز بودن میدی، به اینکه داره با یه لیدی، داره با یه کوین، من خیلی از این لفظ کوین خوشم نمیاد ولی برای اینکه درک کنید دارم بهتون میگم، داره با یه کوین راه میره، بهش میدی. و اون حس ژنتیکی درونی پرووایدر بودن رو در اون آدم زنده میکنی و باعث میشه اون آدم لذت ببره از این زنانگی که تو داری به خرج میدی و دعوتش میکنی که کنار تو مردانه باشه. ببین اگر که مثلا داری باش راه میری و میبینی جلوتر راه افتاد رفت و کنار تو راه نمیره یا پشت تو راه نمیره یا دست تو رو نمیگیره، بهش تذکر بده. عزیزم یه چیزی بهت بگم، من خیلی دوست دارم اگه که کنار من راه بری، به خاطر اینکه وقتی جلو راه میری اگه کسی مزاحمتی بر من پیش بیاره، متلکی بگه، ششمکی بزنه، اینا تو متوجه نمیشی. من دوستم احساس کنم که تو همیشه مراقب منی، حواست به من هست. ولی وقتی جلو بری اگه من بهت بگم هم نمیدونی واقعا چه اتفاقی افتاده و اینو حتی یه مقدار چاشنی شوخی هم میتونی قاطیش کنی. بابا دیگه من یه دونه مرد که بیشتر ندارم که. وای مرسی، چقدر حس خوبی دارن، در رو برات باز میکنه. اگر به اون مرحله روابطت رسیده میتونی صورتتو بیاری جلو که ببوسه تو رو، بعد بشینی تو ماشین. یه جورایی تشکر میکنی ولی در حقیقت بهش میگی که ببین تا این مرز برای من اوکی هست. یا اگه دستشو میذاره رو پات، میتونی آروم دستشو لمس کنی، بذاری رو دنده و دوباره صحبت کنی. این نباید حالت پس زدن باشه، خب نباید چش قره بری. میتونی یه نوازش کوچیک بکنی، دستشو بذاری و ادامه بدی صحبت، و انگار که اصلا اتفاقی نیفتاده، تا نه اون آدم اشاره به این قضیه بکنه نه تو اشاره بکنی، ولی اینو متوجهش کنی با نرمی، نرمش و زنانگی که عزیزم این الان در اون محدوده روابط ما نیست. یا اگر بهت پیشنهاد میده که بیام خونه‌ات یا بیای خونه من، بگو خیلی خوشحال میشم، حتما این کارو میکنیم، ولی الان وقتش نیست، بذار وقتش که رسید حتما این کار میکنیم، الان زمانش نیست. اگه سوال پیچت کرد که خب ممکنه خیلی از آقایون ممکنه که خب همشون دوست دارن که اون دختری که به هر حال دارن باش وقت میگذرونن و از نظر فیزیکی هم بهش نزدیک بشن. حالا ممکنه بیانش کنن، ممکنه بیانش نکنن، ولی به صورت سالم و ژن‌ها و هورمون‌ها این دعوت رو به عمل میاره ازشون که برای همچین چیزی تلاش بکنن. اگه دیدی داره اصرار میکنه که چرا الان نه پس کی، بگو من اینو از جایی نمیتونید بخونید، اینو من خیلی روش فکر کردم و همه دیتاهایی که میدونستم، خونده بودم، شنیده بودم و تجربه آدم‌ها رو گذاشتم کنار هم، به این رسیدم. این خیلی مهمه، یادتون باشه. بگید من رابطه فیزیکی رو، اگر فقط دنبال لذت جنسی صرف نیستی و واقعا رابطه جدی میخوای، بگو من رابطه فیزیکی رو در این سطح، یا اینکه بخوام مثلا با یه مردی که حالا دوستشم دارم توی یه فضای خصوصی تنها باشم رو برای زمان میپسندم که حداقل مثلا 2-3 ماه رابطه رضایت بخش با اون آدم داشته باشم. ممکن اصلا 6 ماه 1 سال با یه آدمی تو رابطه باشم خب، ولی 3 ماه مداوم رابطه رضایت بخش از دید خودم نداشته باشم، اون چیزی که ایدئال منه رو نداشته باشم. حالا چرا 3 ماه، چرا 6 ماه، چرا 1 سال؟ اولا که این زمانش به خودتون برمیگرده. من یه چیزی رو دارم بهتون میگم رندوم و بدون در نظر گرفتن مسائل اعتقادی. اگه دینت اسلام، اعتقاداتت اینه، اعتقاداتت رو روی حرف من سوار کن لطفاً. ولی اگر که مثلا از یه ملیت دیگه هستی داری گوش میدی، یا دین اسلام نیست، یا برات این قواعد مهم نیست، این لایف استایل خودته، من اینو فقط دارم بر اساس اصول روانشناسی میگم.
که حدوداً 2-3 ماه رابطه رضایت بخش بهش میگی. چرا؟ چون اگه بگی فقط 2-3 ماه، این آدم میره گم و گور میشه، هفته یه دونه احوال پرسی میکنه، وای میسه 3 ماه بیاد بگه خب 3 ماه گذشت. خب ولی وقتی بهش میگی رابطه رضایت بخش، داری بهش میگی که ببین برای اون چیزی که میخوای به دست بیاری باید تلاش کنی و باید رضایت منو به دست بیاری و رسیدن به اون چیزی که میخوای منوط به این هستش که من رو برسونی به اون چیزی که میخوام. و اشکالی هم نداره اگر من خوشحالم، منم تو رو خوشحال میکنم. خب حالا در هر زمانی که مد نظرتون هست. و این 2 تا نتیجه براتون میاره. یا میبینی که این آدم بهت بیشتر احترام میذاره، بیشتر علاقه‌مندی نشون میده، بیشتر میکنه تلاش خودش رو، یا میبینی که میره گم و گور میشه. اون آدمی که میره گم و گور میشه اصلا قرار نبوده که با تو وارد رابطه جدی بشه، فقط قرار بوده که بیاد 4 تا حرف الکی بزنه، تظاهر به دوست داشتن تو بکنه، اون شیوهی که با همه دخترها میره و توجهشون رو جلب میکنه رو بره، اعتماد تو رو به دست بیاره، از نظر جنسی از تو استفاده کنه و بره، حتی اگر خودش این رو ندونه و فکر کنه که میخواسته رابطه جدی با تو داشته باشه. اگه انگیزش انقدر قوی نباشه که برای به دست آوردن فیزیکی یه دختری حتی حاضر نباشه 3 ماه زمان و انرژی خودش رو بذاره، حتی اگه به نظر خودش این رابطه جدی میومده، مطمئن باش بعد از اولین، دومین یا سومین رابطه جنسی تمام انگیزش رو برای بودن با تو از دست میده. و این اتفاقی که برای خیلی از آقایون میفته که بعد از رابطه جنسی دیگه دارن به این فکر میکنن که خب حالا چجوری به چه بهانه‌ای جیم بزنیم، بپیچونیم، بریم دنبال اون چیزی که هنوز بهش نرسیدیم، اون کسی که در دسترسمون نیست، اون قله‌ای که هنوز فتحش نکردیم. پس شما کار درست رو انجام بدین. یادتون باشه اگر که اون مرد طرف مقابلتون ازتون تعریف و تمجید میکنه، خصوصا برای خانم ها ولی در مورد آقایون هم این حرف من صدق میکنه، اگه میگه چقدر خوشگلی، چقدر خوشهیکلی، چقدر نازی، چقدر فلانی، هر تعریفی ازتون میکنه، به هیچ عنوان شکست نفسی نکنید. این شما رو بالا نمیبره. نه بابا اینجوری هم نیست، نه بابا من که خیلی زشتم، اون قدم که تو میگی من خوشگل نیستم. نه، فقط تشکر کنید، فقط قدردان باشین برای این نکته سنجیش، برای این لطافتش. ممکنه یه لحظه انگشتاشو نوازش کنی، مرسی عزیزم، خواهش میکنم، لطف داری تو به من، لطف دارید، مرسی، ممنونم، کافیه. هیچ توضیحی ندین، از خودتون بد نگین وای من خیلی چاق شدم باید از فردا برم باشگاه. بگین که برنامه دارم که برم ایروبیکو شروع کنم، خیلی به نظرم مهیج و فان میاد. هیچ اشاره‌ای نکن به اینکه وزنت زیاده، چاقی، زشتی و همه اینو. باید برم لیزر، این خال اینجامو وردارم، اصلا خوشم نمیاد ازش. اگر تو از خودت خوشت نیاد، اگر تو از خودت خوشت نیاد، اون آدم هم از تو خوشش نمیاد. اگر به نقاط ضعفت اشاره کنی، بعدن این نقاط ضعف انقدر تو ذهن اون آدم بزرگ میشه که روی همه نقاط قوت تو رو میپوشونه. نشه در اولین دعوا این نقاط ضعف تو رو میزنه تو صورتت. یادت باشه اون چیزی که به نظر تو خیلی obviously مشخصه و نقطه ضعف توی، ممکنه اون آدم اصلا تا ماها و سالها نبینه تا اینکه تو اینو بهش بگی. و اون موقع است که میگه راست میگه ها، اینش بی‌تناسبه ها، اینش زشته ها، اینش چرا اینجوری ها. اگر دختر دیگه میبینی مثلا موهات فرفری، اون موهاش صافه، وای چه موهای خوشگلی داره، تو داری به نوعی به نقطه ضعف خودت اشاره میکنی. پس به حرفای من هوشمندانه گوش کن. خب سعی کن اون چیزی که از من میشنوی رو تعمیم بدی به اطرافت و دقیقا متوجه بشی که من چی دارم میگم. بدگویی از خود مستقیم، غیر مستقیم، مثل اون موفرفری موسافه، ممنوع. شکست نفسی کردن، ایراد گرفتن، پس زدن تعاریف یه آدمی، ممنوع. تا میگه تو خوشگلی من بگم تو هم خوش تیپی، ممنوع. چون اینجوری داری اون احساس خوبی که اون آدم میگیره از دادن احساس خوب به تو رو ازش میگیری. یعنی یه جوری این توپو میندازه برای تو توپو دوباره برمیگردونی سمت خودش و اون احساس میکنه که اون حس خوب رو نتونسته بهت منتقل کنه، فقط یه جوری تو رو مدیونت کرده. خب اینا اتفاقایی که تو روان یه آدم میفته و وقتی تو بدونی که طرف مقابل چه احساسی میکنه، چه انتظاری داره، چه جوری فکر میکنه، خیلی از رفتارهایی که قبلا کردی رو دیگه ادامه نمیدی باش. یادت باشه در خلال صحبتات با اون آدم
خیلی هوشمندانه و ظریف استانداردهای خودت رو و توقعهای خودت رو ذره ذره، نه یه جا نه توی یه جلسه، براش بیان بکن. مثلا ممکنه من در طی دیت اولم با یه آقایی مثلا اشاره کنم به این که میز بغل رو میبینی، مثلا اونا دارن میگن میخندن، خیلی دارن همدیگر رو تاچ میکنن. ممکنه من بگم که من واقعا تعجب میکنم، خیلی برام قابل درک نیست که این سطح از مثلا روابط فیزیکی توی یه محیط عمومی خیلی به نظرم کار جالبی نمیاد. نه مثلا نظرت چیه؟ من دارم میگم ببین هیچ وقت این کار رو با من نکنی، یا آدمای اینجوری از نظر من آدمای خوبی نیستن. یا دارم یه خاطره براش تعریف میکنم، ببین هیچ چیزی رو بدون قصد نگو، فقط یه چیزی گفتم که وقتمون پر بشه. تو هر چیزی که میگی اون داره آدم یه جنبندی و یه نتیجه و یه خروجی ازش میگیره. اگه داری خاطره تعریف میکنی بگو این خاطره رو بگم چه اثری روش میذاره، این جمله رو بگم اون شوخی رو بکنم چه اثری روش میذاره، چه برداشتی از من پیدا میکنه. چون اگه اون لحظه به خودت این آگاهی رو نداشته باشی، بعداً میری تو خونه هرس میخوری، چی شد یهو غیب شد، چرا اینو گفتم، چرا اونو گفتم. خب و میدونم با این حرفای من، با یه ویدیو یوتیوب تو یهو متحول نمیشی، ولی اینو باید بارها و بارها گوش کنی، تکرار کنی، هی بری تو دیت قرار بگیری، تلاش کنی، به خودت توجه داشته باشی، خودآگاهی داشته باشی، به مرور این مسائل رو رفع میکنی. ادامه‌شو بذارید برم سر ویدئوی بعدی و اونجا بهتون میگم که خیلی هم دیگه براتون کسل کننده نشه. تو ویدئوی بعدی ادامه این نکات رو با هم دیگه پیش میریم.